تیتر اول امشب: مشاور امنیت ملی آمریکا گفته پاسخ حمله به عین الاسد در زمان و مکان مناسب داده خواهد شد. جک سالیوان گفته دیپلماسی با ایران با واسطه‌هایی در جریان است. رئیس بانک مرکزی ایران میگوید اقتصاد ایران از رکود درآمده. فاصله و تناقض‌های عجیب بین ادعای بانک مرکزی ایران و برآوردهای بانک جهانی و صندوق بین‌المللی پول. و شورای شهر مینیاپولیس به خانواده جورج فلوید 27 میلیون دلار غرامت می‌پردازد. یکی از بزرگترین توافق‌های غرامت در تاریخ آمریکا. به تیتر اول خوش آمدید. سلام و وقت بخیر. جک سالیوان مشاور امنیت ملی آمریکا گفته ایالات متحده پاسخ حمله عین الاسد رو در زمان و مکان مقتضی میده. آقای سالیوان همچنین گفته دیپلماسی غیر مستقیم با ایران در جریان و آمریکا از طریق شرکای اروپایی و دیگر کانال‌ها با ایران در تماس و منتظر شنیدن مواضع ایران. محمد جواد ظریف هم در نامه‌ای به جوزف بورل مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا با انتقاد از عملکرد آمریکا و اروپا گفته اگر طرف‌های مقابل به تعهداتشون در برجام عمل کنن ایران هم همچنین خواهد کرد. در طول برنامه به کمک تیمی از کارشناسان و خبرنگاران این خبر و خبرهای دیگر رو دنبال می‌کنیم. پیش از همه بریم به واشنگتن دی سی. همکارم آرش علایی از اونجا به ما پیوسته. آرش، بیشتر به ما بگو در مورد صحبت‌های آقای سالیوان. کنفرانس خبری دیروز که در کاخ سفید برگزار شد، آقای جک سالیوان توی شرکت کرد. مشاور امنیت ملی رئیس جمهوری آمریکا در بخشی از سوالاتی که میشد ایشون در مورد جمهوری اسلامی ازش پرسیدن و اینکه چگونه امریکا توقع داره که این مذاکرات احتمالی با جمهوری اسلامی پیش بره. دو بخش داشت صحبت‌های جک سالیوان در پاسخ به اون سوال. در بخش اول اشاره کرد به اینکه دیپلماسی با جمهوری اسلامی به صورت غیر مستقیم ادامه داره و امریکا از طریق شرکای خودش پیام‌هایی رو به جمهوری اسلامی میفرسته و پیام‌هایی رو دریافت میکنه. بیشتر در مورد چگونگی این طرح پایبندی به پایبندی یا اینکه قدم به قدم قراره که حالا در یک سناریوی احتمالی ایران و آمریکا دوباره برگردن به برجام. آقای جک سالیوان در ضمن اشاره کرد که ایالات متحده بیشتر گوش میکنه و بخواد ببینه که موضع طرف ایرانی چیست. بخش دومون اشاره داشت به حملاتی که چند هفته پیش به پایگاه عین الاسد شد در عراق و اینکه ایالات متحده به طور تلویحی الان دیگه آقای جک سالیوان اشاره کرد که جمهوری اسلامی رو مسئول میدونه در مورد این حملاتی که به اونجا انجام شده و فقط دنبال زمان و مکان مناسبی است که بخواد به این حمله به پایگاه عین الاسد پاسخ بده. آرش علایی در واشنگتن، ممنونم از تو. آماری که اخیراً رئیس بانک مرکزی ایران از رشد اقتصادی کشور داده تعجب خیلی ها رو در پی داشته. در حالی که رئیس بانک مرکزی ایران عبدالناصر همتی میگه اقتصاد ایران در پاییز امسال 3.9% رشد کرده، گزارش مرکز آمار ایران که همین هفته پیش منتشر شد رشد اقتصادی پاییز 99 رو کمتر از 1% اعلام کرده. بانک جهانی هم رشد واقعی اقتصاد ایران رو مثل اغلب کشورهای دنیا در دوران همهگیری کرونا کمتر از سال قبل ارزیابی کرده. صندوق بین‌المللی پول هم رشد اقتصادی پارسال ایران رو منفی 5% اعلام کرده بود. عبدالناصر همتی در صفحه اینستاگرامش اعلام کرده ایران تونسته با وجود تحریم‌های حداکثری آمریکا و شیوع کرونا به رشد اقتصادی چشمگیر و افزایش تولید در شرایط تحریم دست پیدا کنه. ادعای رئیس بانک مرکزی ایران با گزارش بانک جهانی در تعارضه که میگه اقتصاد ایران در سال 2020 با رشد منفی 3.7% روبرو بوده و برآورد شده که در سال جدید میلادی هم این رقم به حدود 1.5% برسه. صندوق بین‌المللی پول هم میگه اقتصاد ایران در 3 سال گذشته دست کم 16.5% کوچکتر شده، در حالی که رئیس بانک مرکزی میگه اقتصاد ایران از رکود خارج شده و رو به رشده. ادعای رئیس بانک مرکزی واکنش‌های زیادی داشته. بعضی از منتقدان میگن با توجه به کاهش صدور نفت و تورم نقطه‌ای بهمن ماه که در مقایسه با پارسال بیش از 48% بوده، باور چنین ادعایی دشواره. فریدون خاوند اقتصاددان از پاریس همراه ماست. آقای خاوند، این اختلاف و تفاوت آمار و ارقام فقط بین مثلا بانک جهانی و صندوق بین‌المللی پول با بانک مرکزی ایران نیست، خود نهادهای آمارگیری در ایران هم به نظر میاد که گزارش متناقضی دارن منتشر میکنن. چرا؟ ببینید مسئله همین هست.
وقتی که بانک مرکزی جمهوری اسلامی و مرکز آمار ایران در مورد مهمترین شاخص اقتصادی یک کشور، یعنی تولید ناخالص داخلی که مادر شاخص هاست، این همه اختلاف دارن. یعنی آماری رو که آقای همتی رئیس کل بانک مرکزی در مورد نرخ رشد اقتصادی داده 5 برابر آماری هست که مرکز آمار داده و این شگفت‌آوره. حالا سازمان‌های دیگری هم هستن که آمار میدن، مثل مرکز پژوهش‌های مجلس که در مجموع برای امسال نرخ رشد 0.5% پیش بینی میکنه. این رو بهش میگن آشفتگی آماری، هرج و مرج آماری، و مثل اینکه کسی تیر در تاریکی راه بکنه یا اینکه شب هنگام بخواد بدون چراغ رانندگی بکنه. آمار برای اقتصاد خیلی مهمه و وقتی که چنین اختلافی باشه، نه کارشناسان تکلیف خودشون رو میدونن، نه سیاستمداران، نه فعالان اقتصادی، نه دانشگاهیان، و این مسئله بزرگ ایران است. ولی در مورد نرخ رشد اقتصادی ایران به روشنی میشه گفت که به دلیل عدم صلاحیت و جهل اقتصادی، به دلیل تحریم، به دلیل کرونا، مسلما نرخ رشد اقتصادی ایران در حال در سال 1399 هم در سطح پایینی بوده و احتمالاً شاید بین 0 تا 1% در بهترین حالت قرار بگیره. اون هم به خاطر اینکه وقتی یک اقتصادی همونطور که شما گفتین 16.5% سقوط میکنه، بالاخره در یک جایی متوقف میشه و یک جهش هایی ممکنه در اینجا و اونجا رخ بده. ولی در مجموع سالها طول خواهد کشید که تازه ایران بتونه با نرخ رشد اقتصادیش برگرده به سطح تولید ناخالص داخلی در آغاز دهه 1390، یعنی 10 سال پیش. ممنونم از شما فریدون خاون، اقتصاددان از پاریس با ما. متشکرم. 39 گروه و سازمان ایرانی و بین‌المللی مدافع حقوق بشر در نامه خواستار تمدید مأموریت جاوید رحمان، گزارشگر ویژه سازمان ملل شدند. جاوید رحمان موارد نقض حقوق بشر رو در ایران جمع‌آوری و به شورای حقوق بشر سازمان ملل ارائه میده. این 39 NGO علت این درخواست رو تداوم نقض گسترده و نظاممند حقوق بشر در ایران دونستن. شادی صدر از مدیران سازمان عدالت برای ایران از لندن با ماست. خانم صدر، فکر می‌کنید چقدر کمک می‌کنه اصلا گزارشگر ویژه سازمان ملل، این گزارش‌هایی که در این مدت داده، آیا هیچ تأثیری گذاشته در تغییر رفتار جمهوری اسلامی؟ ببینید، این سوال شاید سوال همیشگی رسانه‌ها هست و سوال همیشگی مخاطبان شما احتمالاً، که با توجه به نقض شدید و گسترده حقوق بشر در ایران از یک طرف و بی‌اعتنایی مطلق جمهوری اسلامی به خواست‌های جامعه جهانی در زمینه حقوق بشر، این گزارش‌ها چه فایده‌ای میتونن داشته باشن، یا اصلا ما و سازمان‌های دیگه برای چی نامه می‌نویسیم و درخواست می‌کنیم که این مأموریت‌ها تمدید بشه. مهمترین موضوعی که باید بهش توجه کرد اینه که در سازمان ملل و در واقع مکانیزم‌های حقوق بشری سازمان ملل تنها چند کشور هستن که گزارشگر ویژه خودشون رو دارن و این کشورهایی هستن که جامعه جهانی وضعیت حقوق بشر رو در اونها به حدی وخیم دیده که خواسته که یک شخصی رو منصوب کنه که به طور مدام این وضعیت رو مورد بازرسی قرار بده و گزارش‌های 6 ماه یک بار بده. از اون طرف جمهوری اسلامی همواره در تمام این سالها تلاش کرده که مأموریت گزارشگر ویژه حقوق بشر ایران لغو بشه و یه موقعی هم موفق شده. یعنی در دهه اول بعد از انقلاب و در دوران ریاست جمهوری رفسنجانی گزارشگر ویژه سازمان ملل برای وضعیت حقوق بشر ایران وجود داشته. در دوران خاتمی موفق شدن با اینکه خب با این بحث که داره اصلاحات انجام میشه و همینطور برخی از کنوانسیون‌های حقوق بشری رو به طور مشروط پذیرفتن، گزارشگر ویژه حقوق بشر رو لغو کنن مأموریتش و بعد تا سال 88 که بعد از وقایع انتخابات 88 مجددا گزارشگر ویژه نصب میشه. بنابراین میبینیم که اگر بی تاثیر بود گزارش این گزارشگران، جمهوری اسلامی و متحدینش در کشورهای مختلف اونقدر تلاش نمی‌کردن که این گزارشگر ویژه مأموریتش تمدید نشه. اما ما نباید انتظارات خیلی زیادی داشته باشیم از گزارشگر ویژه. گزارشگر ویژه قراره که گزارش بده از موارد وخیم حقوق بشر که در 6 ماه گذشته در کشور اتفاق افتاده و اینها ثبت بشه برای قدم‌های بعدی که چه از سوی سازمان‌های غیر دولتی و چه از سوی جامعه جهانی قراره برداشته بشه. ممنونم از شما. شادی صدر از مدیران سازمان عدالت برای ایران از لندن با ما. سخنگوی شرکت کشتیرانی ایران حمله به کشتی تجاری ایران شهر کرد رو در آبهای بین‌المللی دریای مدیترانه در
روز چهارشنبه تایید کرده. علی قیاسیان گفته که این حمله تروریستی و مصداق بارز راهزنی دریایی و خلاف قوانین بین‌المللیه. وال استریت ژورنال در گزارشی گفته اسرائیل از اواخر 2019 تا الان دست کم 12 کشتی حامل نفت ایران رو که به سوریه میرفتن در دریای سرخ و نقاط دیگه هدف قرار داده. بعضی از این کشتی‌ها هم حامل سلاح بودند. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن از پایتخت آمریکا با ماست. آقای ندیمی، چطور میشه امضای اسرائیل رو در این حملات دید؟ خب در درجه اول به خاطر حمله بود که چندی پیش در دریای عمان به کشتی اسرائیلی شد. خیلی شباهت وجود داره بین اون حمله و این حمله‌ای که به نظر میرسه پاسخ اسرائیل باشه. ببینید در این نوع درگیری‌های غیر رسمی که فرق داره با جنگ رسمی، هیچ کشوری مسئولیت اقدامات خودش رو به عهده نمیگیره و در نتیجه کشور طرف هم به همین ترتیب واکنش نشون میده تا این دوره تسلسل ادامه پیدا بکنه. در این مورد به نظر میرسه که اسرائیل یا البته هر کشور دیگه میتونسته این کار رو انجام بده، ولی به دلیل مشخصی که انتظار میرفت که اسرائیل واکنش نشون بده به حمله به کشتی اتومبیل برش در دریای عمان، این انتظار به نظر میرسه که این واکنش اسرائیل بوده. اونطوری که به نظر میرسه یک هواپیمای بدون سرنشین انتحاری از بالا شیرجه رفته به یکی از 2200 کانتینر 20 فوتی این کشتی اصابت کرده. به نظر من هدف این بوده که یک پیامی به ایران داده بشه در مورد اقداماتی که در رابطه با سوریه داره انجام میده و خط تدارکاتی که به اسرائیل داره. چون اگر میخواست اسرائیل این کشتی رو به نوعی ناتوان بکنه که از ادامه مسیرش ناتوان بشه، این توانایی رو داشت، ولی در این سطح نگه داشته درگیری، به خاطر اینکه در این حال اسرائیل نمیخواد که واکنش ایران هم از کنترل خارج بشه. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، کارشناس مسائل امنیتی و دفاعی از واشنگتن دی سی با ما. تصاویر زنده داریم از ناسا. همین الان داشت ایستگاه فضایی بین‌المللی رو نشون میداد خبرگزاری‌ها، ولی حالا به اتاق فرمان آمدند. دلیل این تصاویر زنده که دارید می‌بینید این هستش که دو فضانورد آمریکایی ناسا، مایک هاپکینز و ویکتور گلوور، در حال تعمیرات در ایستگاه بین‌المللی فضایی هستند. این چهارمین و پنجمین سفر اونها به ترتیب هست به ایستگاه بین‌المللی فضایی. قرار بخشی از سیستم خنک کننده این ایستگاه بین‌المللی رو تعمیر بکنن و همینطور تجهیزاتی که بعضی از اونها مربوط به سازمان فضایی اروپا هست رو در این ایستگاه بین‌المللی نصب بکنن. تصاویر خود ایستگاه بین‌المللی فضایی طبیعتاً از این اتاق فرمان هیجان انگیزتر بود، ولی به محضی که خواستیم این تصاویر رو بگیریم، تصویر به اتاق فرمان منتقل شد. امروز آخرین جلسه ستاد ملی مقابله با کرونا در سال 99 برگزار شد و علیرضا رئیسی، سخنگوی ستاد ملی مقابله با کرونا، اعلام کرد که ویروس جهش یافته کرونا در 28 استان کشور شناسایی شده. رئیسی همینطور گفته تا پایان سال به بیشتر از 1 میلیون نفر واکسن کرونا تزریق خواهد شد. حسن روحانی، رئیس جمهوری ایران، هم در همین جلسه ستاد ملی مقابله با کرونا گفته که خطر موج چهارم کرونا هنوز وجود داره. روحانی همینطور گفته این هفته و هفته آینده واکسن بیشتری وارد کشور میشه و همین سرعت واکسیناسیون رو افزایش میده. مینو مهرز، عضو علمی ستاد ملی مقابله با کرونا، هم اعلام کرده که فاز اول تست انسانی واکسن کوویران برکت با تزریق به 56 داوطلب با موفقیت تموم شده و فاز دوم تست انسانی این واکسن از فردا شروع میشه. در فاز دوم تست انسانی کوویران برکت قراره به حدود 400 نفر تزریق بشه. اختلاف طبقاتی به واکسن کرونا هم رسیده. ظاهرا بین کشورهای دارای واکسن کرونا و کشورهای فاقد اون هم یک اختلاف بزرگ داره شکل میگیره. بیش از 70% واکسن‌های کرونا که تا الان در سراسر دنیا تزریق شده در این 9 کشوری هست که در اینجا می‌بینید، یعنی آمریکا، چین، بریتانیا، هند، روسیه، برزیل، اسرائیل، آلمان و ترکیه. در بقیه دنیا کمتر از 80 میلیون دوز واکسن تزریق شده. قبلا سازمان‌های مردم نهاد هشدار داده بودند که ممکنه کشورهای پولدارتر واکسن‌ها رو بخرن و سر کشورهای فقیر بی‌کلاه بمونه. برای همین سازمان بهداشت جهانی یک برنامه توزیع واکسن به اسم کووکس درست کرده که شاید بتونه یه جور عدالتی در این زمینه ایجاد کنه. این در حالی که ممکنه به کشورهای فقیر فقط اونقدر واکسن برسه که بتونن از هر 10 نفر به 1 نفر واکسن بزنن. تا الان
بیش از 345 میلیون نفر در دنیا واکسینه شدن، اما جنگ و جدال بین کشورهای مختلف بر سر واکسن‌ها همچنان ادامه داره، به خصوص بین کشورهای اروپایی و بریتانیا، با توجه به اینکه الان آمار مرگ و میر در اروپا هم دوباره افزایش پیدا کرده. حالا وسط این دعوا چند تا از کشورهای اروپایی هم اومدن و استفاده از واکسن آکسفورد آسترازنیکا رو به حالت تعلیق درآوردن، چون گفته میشه تزریق این واکسن به حدود 30 نفر عوارض جانبی خطرناکی داشته و موجب لخته شدن خون شده. اما سازمان جهانی بهداشت میگه آماری در این حد نمیتونه توجیهی برای خطرناک تلقی کردن یک واکسن باشه. ماهان غفاری، محقق همگیرشناسی و تکامل ویروس از دانشگاه آکسفورد از همین شهر با ماست. آقای غفاری، فکر میکنم نمیشه خورده گرفت بر مردم وقتی میبینند که بعضی کشورهای اروپایی اجازه استفاده از این واکسن رو دست کم به طور موقتی معلق میکنن، از اون طرف سازمان بهداشت جهانی میگه که نه، جای نگرانی نیست، آدم مطمئن نیستش که به حرف کدام طرف باید گوش کنه. سوال درست و منطقیه، ولی من باید در جوابش بگم اتفاقا این جور مسائل و این جور سختگیری‌ها نشان دهنده سلامت در واقع این پروسه هستش. فراموش نکنید که ما هنوز در یک وضعیت اضطراری هستیم. این واکسن و واکسن‌های دیگه توسط سازمان بهداشت جهانی یا نهادهای دیگه توسط در حالت emergency use listing یا emergency use authorization هستن، یعنی فقط در شرایط اضطراری دارن استفاده میشن و منوط به این که داده هاشون انباشته میشه و رپورت میشه به این مراکز و سازمان ها که در صورتی که هر گونه اختلالی ایجاد بشه در افرادی که واکسینه شدن، این توقف پیدا بکنه واکسیناسیون و در واقع تا نتایجش بررسی نشه که مسجل نشه که از جانب واکسن بوده یا نه، ادامه نمیدن. البته این هم فکر نمی‌کنم دفعه اولی باشه که ما راجع به این موضوع صحبت می‌کنیم. قبلا هم در فاز بالینی این اتفاق برای یک واکسن آکسفورد افتاد و واکسن‌های دیگه هم همینطور. این میگم یک بخشی از پروسه سالمش هست، ولی وقتی که توی پاندمی هستیم که خیلی از کشورها واکسن نگرفتن، خب این کمی به نظر میاد اجحاف میشه به افراد دیگه. ولی این هم من باید تاکید کنم که هنوز مشخص نشده که در واقع این لختگی خون به واکسیناسیون برمیگرده یا نه، برای همین در واقع این تعلیق رو انجام دادن. ولی باید فراموش هم نکنید بسیار سخت هست که بشه در واقع اون ارتباط علی معلولی رو ایجاد کرد، چون یکی از عوارض طبیعی اطلاع به کرونا که خیلی هم رایج هست همین لختگی خون هست و اینکه علتش این بوده که از واکسن گرفتن یا صرفا کرونا رو گرفتن و واکسن رو هم همزمان باهاش گرفتن. تفکیک این دو چیزی هست که داره مورد بررسی قرار میگیره و باید وایسیم تا هفته‌های آینده نتیجه این معلوم بشه. ممنونم از شما. ماهان غفاری، محقق همگیرشناسی از آکسفورد با ما. از چند روز پیش تظاهرات در بیروت و شهرهای مختلف لبنان علیه دولت و همینطور احزابی که نقشی در قدرت دارند شروع شده. این در حالیه که گرانی و کمبود مواد غذایی و کالاهای اساسی در لبنان به تشدید بحران منجر شده و گزارش شده که تا چند هفته دیگه ممکنه لبنان با قطعی گسترده برق و خاموشی روبرو بشه. سعید فاضل، شهروند ساکن بیروت، از همین شهر با ماست. آقای فاضل، یک تصویری به ما بدید از شرایط امروز در بیروت. در چند ماه اخیر تظاهرات‌های زیادی در سطح کشور لبنان صورت گرفته که تمرکز اصلیش در شهر طرابلس بوده. به علت اینکه مقداری از مرکز دوره و مشاغل کمتری در اونجا فعالیت دارن و حدوداً 3 ماه قرنطینه اینجا برقراره، فشار زیادی به مناطق محرومتر لبنان وارد شده. در مناطق مرکزی بیروت هم تظاهرات‌هایی بوده، منتها به صورت پراکنده، به این صورت که مناطق شیعه نشین به یک صورت، مناطق مسیحی و سنی نشین به صورت جداگانه دست به تظاهرات زدن و در ساعات پایانی روز اقدام به بستن برخی از خیابون‌های مناطق خودشون کردن. در لبنان ساعات خاموشی شهر خیلی بیشتر شده به نسبت به فصل‌ها و سال‌های اخیر و ما شاهد خاموشی‌های گسترده‌تری هستیم در طول ساعات روز. ممنونم از شما. و اینکه بله بفرمایید. ممنونم از شما. سعید فاضل، شهروند ساکن بیروت. اشمون. شورای شهر مینیاپولیس با خانواده جورج فلوید که در بازداشت پلیس جانش رو از دست داد برای پرداخت غرامت 27 میلیون دلاری به توافق رسیده. دادگاه دریک شوون، افسر پلیسی که برای 9 دقیقه زانوی خودش رو روی گردن فلوید قرار داد تا وقتی فلوید کشته شد رو در جریان و تعدادی از اعضای هیئت منصفه هم انتخاب شدن. مرگ جورج فلوید اعتراضات زیادی رو در سراسر دنیا به همراه داشت، اعتراضاتی که شعار اصلی اون جان سیاهان
اهمیت داره بود. امید معماریان روزنامه‌نگار از نیویورک با ماست. آقای معماریان، این غرامت بزرگی است در تاریخ آمریکا، ولی پایان این زخم‌ها نیست. همینطور هست. این نگرانی که وجود داره در میان فعالان مدنی و کسانی که نگاه میکنن به روند برخورد پلیس با شهروندان سیاه‌پوست در آمریکا این هستش که این غرامت ممکنه که به هر حال یک نشان دهنده باشه که شهر مینیاپولیس میخواد که اینو از خاطرها بزداید و یک در مسیر درست قدم بردارد، ولی تا زمانی که اقدامات عملی انجام نشه برای اینکه پلیسا بتونن که رفتار خودشون کنترل بکنن و اگر کار غلطی انجام میدن پاسخگو نگه داشته بشن، چنین اقداماتی در واقع چنین غرامت‌هایی نخواهد تونست به طور عملی منجر بشه که دیگه جورج فلوید دیگری اتفاق نیفته. حادثه دیگه شبیه اون. ممنونم از شما. امید معماریان روزنامه‌نگار از نیویورک با ما. خب اون تصاویر هیجان انگیز ایستگاه فضایی بین‌المللی که بهتون گفته بودم الان دوباره داریم، میتونید ببینید. 2 فضانورد آمریکایی در حال انجام یک سری تعمیرات هستند. مایک هاپکینز و ویکتور گلوور در حال تعمیر سیستم خنک سازی ایستگاه بین‌المللی فضایی و همینطور نصب یک سری از تجهیزات از جمله تجهیزات ایستگاه بین‌المللی فضایی هستند. الان ایستگاه بین‌المللی فضایی اگر بخوام موقعیتش رو روی زمین بهتون بگم، جایی در نزدیکی سواحل غربی آفریقا هست در میانه اقیانوس اطلس. 2 فضانوردی که دارید میبینید دارن با هم همکاری میکنن. این 4مین و 5مین سفر اونها است به ترتیب به ایستگاه بین‌المللی فضایی و این بخشی از پروژه‌ای هستش که سازمان فضایی آمریکا ناسا با همکاری شرکت خصوصی اسپیس اکس انجام داده برای رساندن این فضانوردان به ایستگاه بین‌المللی فضایی. تصاویر زنده رو می‌بینید از ایستگاه بین‌المللی فضایی، جایی که همکنون بر فراز بخش جنوبی اقیانوس اطلس در نزدیکی ساحل غربی آفریقا در حال پرواز هست. تصاویر زنده رو می‌بینید از ایستگاه بین‌المللی فضایی. همونطور که بهتون گفتم 2 فضانورد آمریکایی در حال راهپیمایی فضایی هستند، مایک هاپکینز و ویکتور گلوور. این بخشی از برنامه ناسا هست برای تعمیر در ایستگاه بین‌المللی فضایی و همینطور نصب بعضی از تجهیزات از جمله تجهیزات مربوط به ایستگاه بین‌المللی فضایی و همینطور آژانس فضایی اروپا یک بخشی از تجهیزاتش رو در پرواز قبلی که فضانوردان به ایستگاه بین‌المللی فضایی داشتن به اونها داده و الان اونها در حال نصب این تجهیزات هستن. از ساعت 8:15 صبح به وقت شرق ایالات متحده آمریکا این عملیات شروع شده و برای 6 ساعت و نیم قراره که ادامه داشته باشه، یعنی تقریبا احتمالاً تا 2 ساعت دیگر هم کار اونها ادامه خواهد داشت. ممنون از همراهی شما با این برنامه. به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. تا برنامه بعدی، بدرود.